بسیار مطالبی که مهم ولكن مختصر به خدمت شما بیان می‌کنم. مثال که انشاءالله توفیق می‌بخشد در شکل چند موری مؤمنین و مؤمنات مجالس میخوانیم. موضوعی که انتخاب کردیم مثال درباره غفلت و چندین مرتبه هم شما شنیدین این موضوع را. امروز میخوایم یکی از عواملی که انسان در غفلت مبتلا میشه و نشانی‌هایش میتونه بگیم در غفلت و مو مردم یا جوانها رو بگی از این علت یا ریزن بیخبر هستیم. یعنی هشدار دهنده اگر کم توجه کنی انسان متوجه میشه که ما در غفلت مبتلا هستیم. بعض از افرادها سوال میکنه که آقا ما چیکار کنیم، چطور باید بیدار شنی، چطور ما از غفلت باید این همیه که مو اهل بیت علیهم السلام و چیزایی که بیان کرده و او فرمولهایی که بیان کرده مو اونها را طرفش توجه کنی، از اونها مو باید درس بگیریم. لذا یکی از عواملی که انسان میتونه بیدار کنه و که انسان طرف از خود خود توجه کنه، طرف وجود خود، طرف افکار خود، طرف کارهای خود و خدا نخواسته ایت نشنه که روزمره زندگی هم تدرو که تیر میشه مو شما مختلف واقعات و حادثات و چیزها را میگذاریم لیکن ما بیدار نشنیم و در کارهای خود خود صرف کنی، زندگی خود در بیزی کنی خود خود در جاهایی که اصلا در مربوط به ازمون نباشه. میگنی که دمونی دنیا و خود حالت های دنیا رو میگنی، خود انسان میگنی روز بروز چنجینگ دیگه نه، در حال تغییر است. وقتی در حال تغییر چرا ما از تغییرات دنیا استفاده نمونیم که خود خود تغییر ایجاد نکنیم. لذا در اون میگنی تغییر دنیا در حال تغییر لیکن خود اون تغییر یک قطره پیدا نمیشه. به خاطر چیز؟ به خاطر از اینکه ما شدید در غفلت مبتلا شده. حافظ شاعر بسیار خوب گفت میزنه میان عاشق و معشوق، نه عاشق معشوق از او مجازی، عاشق معشوق حقیقی، میان عاشق و معشوق هیچ حائلی نیست. تو خود حجاب خود حافظ از میان برخیز. حائل دیوار نیه منی عاشق و معبود یعنی خدا و انسان، بلکه تو خود تو حجاب شده، تو خود تو گناههای تو غفلت امدمنی از تو که تو از خداوند متعال دور کرده. لذا رسول گرامی اسلام ما میفرماید که روزم در خدمت بعض جوانان گفتم اغفل الناس من لم يتعظ بتغییر الدنیا من حال الى حال. واقعا عجیبه، غیر دقیق حدیث است از رسول گرامی اسلام که در حالتهای دنیا در حالت تغییر. یک زمان دیدی که یک نفر مرد، یک زمان دیدی که یک نفر از بال امیرترین شخص بود امروز غریبترین شخص جور شده. مختلف تغییرات میگنه، چنجینگ میگنه انسان یک کاروبار شروع کنه، یک نقصان دیگه کاروبار موره. یعنی روز به روز در تغییر شده. یک انسان جوان بود، یک انسان زباد میگنی در پیری درو میرسه، از پیرها بودن اونها در عالم مرگ درو نزدیک شده، نه که در عالم مرگ نزدیک بودن رفتن زمین نه تام در عالم میگنی تغییر است. رسول گرامی چیکار میگه؟ میگه من لم يتعظ بتغییر الدنیا، یعنی منش چنجینگ نباید، منش تغییر نیا از خاطر از تغییرات دنیا. و ایچی میگه اغفل الناس، بدبخترین آدم، غافلترین شخص این نیست. خدا از او روز نجات بیده زنی من برادرانی من که انسان روی خود تغییرات رو بینگرنه و منشی تغییر نیا. امزو خاطر بهترین راه برای ازی که ما بیدار شنی و عبرت بگیری. امام علیه السلام ما میگه از گذشتگان خوب، از اونایی که تیر شده از اونها باید شما عبرت بگیرید. کدام گذشتگان از ما کی بوده؟ گذشتگان امام چی میگه؟ اتعظوا. چقدر بعض محترم برای هم مسئله دنیوی مو هم در مسئله اخروی مو در مسئله هر چیز مو امام در ما توضیح میده، بیان میکنه که کاش این گرانبها مطالب رو ما شما عزم میتونستین و برای خود اپلای میکنین. اتعظوا بمن کان قبلکم قبل ان یتعظ بکم من بعدکم. مگه قبل از اینکه دیگرانی که باید از تو عبرت بگیره، یعنی تو تیر میشی دیگه، یعنی آینده نسل از موها عبرت بگیره و موس برای نه عبرت باعث عبرت جور شنی. مگه تو باید عبرت بگیری از گذشتگان خود. دیدی حتی این مسئله سیاسی تا مایا، در مسئله اجتماعی حدیث مایا، فیلم مایا، حتی در مسئله فردی انسان مایا، حتی در مسئله شخصی خانوادگی حدیث مایا. عزیزانی من برادرانی من مو باید توخ کنی که گذشتگان از مو چی کار کرد. خب ما خب چون که مسئله اخلاق نمیخوایم، مسئله اجتماعی رو بگم. اخلاق چی قصد نفرا
امیرترین شخص ها بود در دنیا. عزیزان من، برادران من، از دنیا رفت، گذشتگان موزنا باید عبرت بگیریم. چقدر افرادها بود که شاید در لحظه به لحظه کروڑا روپیه صاحب شدگان از بس که کاروبارها داشتن، پیسه داشتن، لیکن دیدی که کلان میلیونرها کست من دکدم زی دنیا دستایشی خالی از دنیا رفته. اونها را باید جیل جور کنیم. امروز که دنیای سوشال میدیا، آدم برو سرچ کنه که واقعا چی نفرا رفته از دنیا که اونها پیسه دار بود، لیکن متاسفانه ما اونها را نمیگرنیم و طرف دنیا پرستی مبتلا میشیم. پیش از آن که اونها باید مورز عبرت قرار بده که فلان آدم اینتر بود وا نه ما اوتر نباید جور شنم. کاش مو بگی اونتر فلان آدم مرد، بیا طرف خدای خو باید طرف راز و نیاز خو باید طرف پروردگار عالم کست کم توجه کنی زنی من، برادران من. لذا مگه امزو خاطر مگه گذشتگان را آدم باید زیاد مورد مطالعه قرار بده، چون که دیگه از شما وقت نیه دیگه. وقت درو تیر شده. ما بیشتم تجربه کنم که بابا 10 سال تجربه کنم که اینی کار درو معمولم صحیحه یا نیه. نمیشه تجربه. تو 10 سال بعد وقت گیر تو تیر شده. یگو انسان گو فیلد موره، اگر از اول انسان دزو فیلد توجه نکنه، یگو کار شروع کنه، یگو کاروبار شروع کنه، اگر از اول توجه نکرد 5 سال بعد کاروبار کردید که دوب شد من از کاروبار ما کاش کاروبار نمیکنه. او کاروبار تو کردی 5 سال تو ضایع شد. تو زوال باید سوچ میکردی. لذا مونگا گذشتگان را برتو خو حتی در مسائل دنیوی چی مونگا امام مونگا اعتبروا بحال ولد اسماعیل و بنی اسحاق و بنی اسرائیل فما اشد اعتداء على الاحوال. مونگا بر گذشتگان حال اعتبار عبرت بگیر از حال فرزندان اسماعیل و اسحاق و بنی اسرائیل که حضرت یعقوب علیه السلام بوده، از فرزندان زو که است عبرت بگیر. و چرا؟ به خاطر که فما اشد الاعتداء على الاحوال، چقدر احوال یزونه که احوال شمون شدید است، اینی نزدیک است. اینجا خب مثالی از اسماعیل داده یا از اولادای بنی اسحاق گفته، یکی مومیتین از لحاظ قوم خو، از لحاظ رشته دارها که من رشته دارای ما یکول بوده نیه زمین که از مو شبیه حال بودن. اون هم ده هیته زندگی خو یک موقع زندگی میکردن، امروز ما شما هم در زندگی میکردیم. و اقرب و اشتباه الامثال، چقدر شبیه بوده شما تو خوب ریز نه و دیگه وقت نمانده گیر تو. لذا امام علیه السلام مومن مگه در هر چیز عبرت نگاه عبرت تو منه، هر چیز دنیا را. انما ينظر المؤمن من الى الدنيا بعين الاعتبار. مگه مومن کسانی است که هر چیز را به نگاه عبرت تو منه. و عبرت که گرفت، عبرت معنی شیوه که انسان بس خود خروست کنه دیگه. اینی فقط توخ کده بخوره بس بعد میگه ما داره عبرت میکنم. نه، عبرت توخ کد و خود تبدیل کنه زنی من. مؤمن همه چیز را انما ينظر المؤمن من الى الدنيا بعين الاعتبار. این چیمایی که شکست اعتبار من عبرت میگره. لیکن همونطور که زن گرامی شبای قبلم گفتم افسوس که فلهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعین لا يبصرون بها لهم آذان لا يسمعون بها. دل داره که دزو تفقه نمونه، چیم داره که دزو نمینگر نداره. در حالی که پروردگار عالم یک جای دیگه، امام در یک جای دیگه میگه لقد بصرتم ان ابصرتم و اسمعتم ان سمعتم. تو را خدا آله داده، تو را خدا چیم داده به شرط که تو عبرت بگیری. لیکن ما شما عبرت نمیگیری، مردم از ما نمیخواه که عبرت بگیره. عزیزانی من، برادرانی من. و از اون طرف دیگه اگر کسانی که عبرت گرفت، خداوند متعال مگه رحمتی از ما شامل حال از میشه. رحم الله امرا تفکرا فاعتبروا واعتبروا فابصر. مگه خدا رحمت کنه، رحمت خدا شامل میشه کسی را که تفکر مونه، حالات را غور و فکر مونه، فاعتبروا بزبط اعتبار مونه، اینی عبرت میگیره. واعتبروا فابصر، بینیش خوره، فکر خوره زیاد مونه. زنی من بعضم میگم، لیکن آخری جمله که ما اکثر العبر اقل الاعتبار. چقدر عبرت زیاد است امام در دل مونه. اقل الاعتبار، عبرت کس نمیگیره، عبرت کس نمیگیره. در حادثه عاشورا انشاءالله یه رو شبهایی که اهم نکته در شبهای در پیشن سالم در خدمت شما گفتم که حادثه عاشورا کلا ما باید به عنوان یک عبرت نگاه کنی شده. یا دست گفتم پیشن سال اگر پیشن تر سال که در یاد شما گرمانده باشه
که معنای عبرت و معنای درس چی فرق داره؟ درسهای عاشورا یا عبرتهای عاشورا میگی. درسها صفات خوب جوانان بنی هاشم اعمال و انساش باید مورد مطالعه قرار بگیره، لیکن در عبرت زنی من صفات بد را باید نظر بگیری که عمر سعد چرا عمر سعد شد. اگر عبرت نگرفتی امکان داره که عاشوراها تکرار به تکرار شونه و مو خیال کنی زبا دعا کنی کاش ما در عاشورا بودم در سرزمین کربلا بودم که امام خو کمک میکردم، لیکن نه، عاشوراها در مختلف طریقه ها درو تکرار شده رهیه و موها امکان داره که افعالها و کردارهای یزید و شمر انجام بدی، لیکن بظاهر مگی لبیک یا حسین و شاید ماتام کنی مدیسان بشنی، لیکن عاشورا درو تکرار شده رهیه و مو خدای نخواسته نباشیم از صفات شمر و دیگه عمر سعد. امیدوارم که پروردگار عالم این محرم را که امت پیغام دادم امروز دوره بازی برادران کویچه و دیگر جاها که این محرم سبب شونه که ما شما مابین از ما تغییر ایجاد شونه، چینجینگ ایجاد شونه و ما شما باید به عنوان حقیقی پیروکار ابا عبدالله علیه السلام و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار به حق محمد و آل محمد دعای ما را خدایا به حق محمد و آل محمد دعای ما را قبول بفرما، حاجات ما را به حق محمد و آل محمد برآورده خیر بفرما، حاجات جمله مؤمنین مؤمنات، حاجات اهل مجلس صاحب خانه را حاجاتشان را برآورده خیر بفرما، مشکلات جمله مؤمنین مؤمنات، مشکلات این مجلس و صاحب خانه و اخیر کی مشکل دارم خدایا به حق امام زمان علیه السلام حل بفرما. پروردگار ما که اولاد ندارن اولاد نرینه صالحه عنایت بفرما. پروردگار به حق محمد و آل محمد اونهایی که مریض هستند مریضه هستند التماس دعا کرده خدایا، خانم مریض است خدایا به حق امام سجاد علیه السلام شفا عنایت بفرما، شهدای عزیز درجاتش عالی است عالی‌تر بفرما، به شهدای کربلا محشور بفرما، مسافرین اسلام مسافرشان را بی خطر بفرما، قرض مقروضین از خزانه غیبیت ادا بفرما، شب جمعه است گذشتگان اموات شهدا را غریق رحمت قرار بده، برای تمام اموات مسلمان شهدا رحم الله ما يقرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. اللهم صل على محمد. بسم الله.